ببینید دوستان من، یه چیزی رو خدمت شما بگم. این لحظه هایی که شما پای سخنرانی میشینید، حالا من در به داغون رو تحمل میکنید یا یه آدم حسابی براتون حرف بزنه، دلتون رو رها کنید. یه دفعه دیدید دل یه دفعه آه میکشه، میگه آه چقدر از دست دادم. یا دل آه میکشه، میگه چقدر دوست دارم به اینجا برسم. تمام زندگیت مرهون این لحظه هاست. نگو رفتم پای سخنرانی لحظه داغ شدم اومدم بیرون دوباره سرد شدم. خدا این لحظه رو فراموش نمیکنه. خدا حاضر هزاران گناه تو رو فراموش بکنه، هزاران آرزوی غلط تو رو فراموش بکنه، هزاران شهوت و شهوترانی تو رو فراموش بکنه. اما خدا مهربان میگه یه بار اومد گفت آه کاش من خدا رو اینقدر دوست داشتم. ملائکه تنظیم کنید رو همین یه دونه آه. اصلا برید خودتون رو بیچاره کنید، برسونید به یه مجلسی که یه آه در شما برانگیزه. همین بگو آخی رفتم یه آه کشیدم، سوختم، حسرت گذشته خوردم، آرزوی خوبی ها کردم. خدا شاهد یه آه بکشی در تو تجلی پیدا نکنه بعدش اینقدر وضعیت خراب بشه و تو نسل و دودمانت اثر میگذاره. خدا شاهد یه آه خوب گاهی رو اطرافیانت اثر میگذاره. خدا تا آخر عمر هی میخوای بری، هی میگه نه تو یادته اون شب آخر ماه رمضان یادته یه آه کشیدیم من میذارم تو بری. میگی بابا خدا ولمون کن، حالا ما اونجا داغ شدیم یه آه کشیدیم. نه همون قشنگه برام، من اونو یادم نمیره. این که پیغمبر اکرم فرمود ارتعوا ریاض الجنه، برید در باغهای بهشت خوشه چینی کنید، بهره برداری بکنید. گفتن باغهای بهشت کجاست؟ فرمود مجالس ذکر، مجلس ذکر تو رو یاد خوبی ها میندازه. یه دفعه عمیقا میگه کاش من اینجوری بودم. رفقا شهدا همینجوری شهید میشدن، من با چشم خودم میدیدم. تو یه جلسه یه هوس میکرد، هوای دلش اونوری میشد. خدا میفرمود ملائکه پا داد، گفت بد نیستا روش کار کنید. بعد دیگه خودش میگفت نه حالا من نمیخوام هم شهید بشیم. دیگه میپیچوندش زندگیشو، خدا هی میبرد هی میبرد، عاشقتر و عاشقترش میکرد، زار میزد خدا پس کی منو میبری. تو میدونی کی خراب کردی کار خودتو، لو دادی، بندو به آب دادی. یادت تو اون جلسه گفتی کاش منم موقع زمین خوردن آقا میومد سرم و زانو میگرفت. تموم شد دیگه. یه نور توت هست. در روایت میفرماد خدا بخواد یه بندش رو آباد کنه از یه نقطه کوچولو نورانی شروع کنه. خدا بخواد یه بندش رو آباد کنه از یه نقطه کوچولو نورانی شروع کنه. یه نقطه نورانی شروع.